سلام دوستان، بنده کیارش هستم. خوش اومدید به این ویدیو از کانال گیم آف فکت. من امروز میخوام بهتون بگم چجوری موبایل گیم ها رو روی پی سی پلی بدید. مثلا همه پرو پلیرهایی که مثلا پابجی موبایل رو روی پی سی پلی میدن و مشخصات سیستم رو بهتون نشون میدم تا ببینید که من سیستمم خیلی سیستم غولی نیست. الان بهتون نشون میدم مشخصات رو. همونطور که میبینید 8 انترپرایز رو دارم، رم 2 گیگ، اینتل آی 2 و 32 بیت که خب 64 بیتش همونطور که همه میدونن بهتر از 32 بیتیه و من با همین ادیت و با همین همه کار میکنم. یعنی سیستم معیار یوتیوبر بودن نیست یا یوتیوبر شدن سیستم معیار نیستش. خب حالا من چند لحظه صبر میکنم تا شما قشنگ ببینید. اگر آماده‌اید بزنید بریم. خب دوستان، مرورگرتون رو باز میکنید و گیم لوپ رو سرچ میکنید. اولین سایتی واسهتون میاد بالا gameloop.com، سایت اصلی گیم لوپ هسته. خب من از اون استفاده نمی کنم، بعد به فارسی سرچ کنم دانلود گیم لوپ و اولین سایت این ور میاد بالا واسهتون سایت یاس دانلود هسته که خب سایت یاس دانلود رو باز میکنم و این فایل رر بهم میده. خب فایل رر رو دانلود میکنم. حالا صبر میکنیم تا سایت یا بالا. دوستان این داشبورد سایت یاس دانلود که خب از توی این میتونیم به راحتی دانلود کنیم. اینو اسکرول میکنیم به پایین و این لوگو گیم لوپه که از روش رد شدیم. این لوگو گیم لوپه، اینم داشبورد سایت اصلیه گیم لوپه. خب همونطور که میبینید که دکمه دانلود داره و یه دونه هات گیم. اینم گیم لوپه که میتونید از توی سایت ایرانی دانلود کنید با نیم بها. اینجا یه دونه دانلود میبینیم که خب روی دانلودش کلیک میکنیم و فایل به صورت رر برامون دانلودش استارت میخوره. البته قبلش بعد اون بالا توی توضیحات رمز رو کپی کنیم که موقع اکسترا کردن قطعا به کارمون میاد. که خب من الان رمز رو کپی کردم. اینم نوتیفیکیشن موزیلا فایرفاکس که اوکیش میکنم و رفت توی قسمت دانلودم و الان داره واسم دانلود میشه. صبر میکنیم تا دانلود شه. خب دوستان الان دانلودش کامل شد. من اینجا این فایل رو از توی پوشه دانلود هام کلیک میکنم و بازش میکنم. و خب چون سیستم یکم پایینه دور باز میکنه اینو، اما خب دانلود ها رو از توی خود موزیلا فایرفاکس هم نمیشه باز کرد. بازش میکنم. اینجا روی این علامت EXE مثل یه صفحه روزنامه است که کلیک میکنیم. رمزی رو که اونور کپی کرده بودیم اینور پیستش میکنیم و اوکی رو میزنم. صبر میکنیم تا از اکسترنا در بیاد و حالا ببینیم که استارتش میکنه یا نه، چون بعضی از این فایل مشکل ویروسی دارن و ویندوزا بالاشون نمیارن به خاطر اینکه ویروس دارن. که فکر کنم این فایل هم از همون فایل باشه. حالا نمیدونیم، در حقیقت مشخص نیست.
میکنیم و فکر کنم این از همون فایل باشه که نمیاره بالا. حالا نمیدونم درست میگم یا غلط، اما تا اینجاش که نیورده واسه من چیز بالا و فکر کنم هم نیاره بالا در حقیقت. یعنی هر چقدر صبر کنم برام بالاش نیاره. فکر کنم باید با VPN بازش کنیم. حالا با VPN امتحان میکنیم و پیشنهاد من VPN سایفونه برای سیستم های پایین، چون VPNش فریه، نیاز به خرید اکانت نداره و حجمش هم کمه. اینجا پوشینران رو میزنیم و خب صبر میکنیم تا کانکت شد. فکر میکنم زود کانکت شد، حالا نمیدونم دقیق، اما خب من تا حالا باش مشکل کانکتینگی نداشتم که بخواد اذیتم کنه و سریع هم کانکت شدم. تو که دیدیم اینجا دوباره با VPN این دفعه وارد موزیلا فایرفاکس میشیم دفعه دوباره با VPN وارد موزیلا میشیم و گیم لوپ رو سرچ میکنیم به انگلیسی. گیم لوپ خالی رو سرچ میکنیم و به خاطر داریم از VPN استفاده میکنیم یکم سرعت رو میاره پایین، چون داریم از VPN استفاده میکنیم و روی سایت اولی یعنی gameloop.com کلیک میکنیم. سعی میکنیم تا داشبورد سایت برامون باز بشه و ما بتونیم از اون استفاده کنیم. روی دانلود میزنیم و اینجا گزینه سیو فایل رو میزنیم. سیو فایل. خب حالا ثبت میکنیم تا برامون گزینه‌اش قابل دسترسی شه، بتونیم ازش استفاده کنیم و دکمه سیو فایل بزنیم اون بالا میره جزء دانلود همون. خب حالا اینو میبینیم داشبورد سایتمونه. داشبورد سایت تو خب زده فری فایر و حالا چند تا از همین بازیایی که توش موجوده رو به نمایش میذاره، برای دانلود توش داره تا حالا کسی خواست بتونه بره و استفاده کنه. دانلود فایلمونم کامل شده و فایل رو بازش میکنیم. این دیگه از اکسترنال نمیخواد درده چون این اینستالره و فقط کافی که روش چپ کلیک کنیم تا خودش دیگه برامون بازش میکنه. این هم محیط اینستالرشه. خب طول میکشه چون داره که سری
به کامپیوتر اضافه میکنه، یه سری از کامپیوتر میگیره و به خاطر همین طول میکشه. الان خب اگه سیستمتون پایین باشه طول میکشه واسه تو میگه، خب مال منم طول میکشه. و این 100 میره جلو. الان 20% کار رفته، من پاز کردم و دوباره ریموز کردم. الان 20% کار رفته، 29% کار رفته. همونطور که میبینید این 20% رفته و اینجوری هم نیستش که از 1% بره به 2%، از 1 میره به 1.1 درصد و اینجوری. به خاطر همین هم هسته که طول میکشه بازی، وگرنه مشکل دیگه ای نداره. حالا دوباره تا 31-32 این سرعت داره، کارش سرعتیه. تا بره وقتی تا 40 برسه صفحه خود بازی براتون میاد بالا، صفحه اصلی بازی براتون میاد بالا که خب از اینجا میتونید ارزم به حضورتون برید و ببینید چه بازیایی داره چه بازی نداره. از این استالر خود بازی 1% رفته، از این استالر خود اپلیکیشن 1% رفته و از این اینستال بیسش 48% رفته. من 1 و 2 رو زدم براتون. خب حالا دانلودش کامل شد، براتون توضیحات بیشتر رو میدم. همونطور که میبینید اینجا ساجستات شده، یعنی این چیزایی که به ما پیشنهاد میده واسه این بازی اینجا نمایش داده میشه، مثل پابجی موبایل، کال آف دیوتی، فری فایر و اول بازی که هم ساده تره مثل امانگ آس و ماینکرافت هم داره. ببینید آیکون خود بازی با یه علامت سکیوریتی پرایوتی این پایین واسهتون میاد، یا حالا هر جای دسکتاپتون. من چون پوشام کمن این پایین واسه اومد، ممکن شما انتهای دسکتاپ واسهتون بیاد براتون میاد. این آیکون دانلود این پایینم واسهتون میاد. خب اگه روش کلیک کنید میتونید وارد شید و ببینید که دانلودتون چقدر رفته، جریان از چه قراره، یا هر چیز دیگه. اینم محیط دسکتاپی خودشه، محیط داشبورد خودشه اینجا. و توی قسمت گیم سنتر کلی گیمه و توی مای گیم اونایی که شما درخواست دانلود دادینه. توی مای گیم فقط شما میتونید اونا رو ببینید. یکم لودش طول میکشه، بازم وابسته به سیستمتون و اینترنتتون که خب سیستم نقش مهمتری نسبت به اینترنت بازی میکنه اینجا. این بازی امانگ آس که خب من میخوام برم بذارم دانلودش. این پایین میبینید آیکونشو کنار ماینکرافت، روش میزنید و دوباره صبر میکنید تا بیاره براتون بالا. این گوشه دانلود هست، روی دانلود که بزنید این پایین واسهتون درصد نمایش داده میشه که چند درصدش رفته، که خب الان داره آپدیتش. اینجا میگه گیم واسهتون دانلود کنیم، درخواست رو قبول کنید. خب ما خب قبول میکنیم و بهش استوریجمون رو میدیم، مجوز استوریج رو میدیم و گیم 1% دانلود شد و با HD و 60 فریم بر ثانیه هم بهتون تحویل میده گیمو.
خیلی ممنون از اینکه ویدیو رو تا اینجا دیدین. حتما لایک کنید، کامنت بذارید، شیر کنید. دوستتون دارم. تا ویدیو بعد بدید.